جنگ جنسیتی؟ چطور تا زمانی که صدای زن تو ایران محدود به صدا و سیما و مجله ها و روزنامه های خود قدرت بود و زن باید با صورت بسته و متنی که از روی یک کاغذ میخونه جلوی شما ظاهر میشد، اسمشو نمیذاشتین جنگ جنسیتی. ولی الان که زنها صداشون در اومده و فقط با بازگو کردن بلاهایی که شما مردا سرشون آوردین میلیونی فالوور گرفتن و فهمیدن که تنها نیستن و به همدیگه چیز یاد دادن، دیدید که ویوهاشون حتی از برنامه‌های صدا و سیما هم بیشتره. یه دفعه شد جنگ جنسیتی. اینکه قدرت از دستتون در اومده درد داره نه؟ انقدر هرستون گرفته اسمشو گذاشتید جنگ جنسیتی، در صورتی که ما زنها با کسی جنگی نداریم که. فقط شروع کردیم به جای اینکه به خاطر مردا گریه کنیم باهاشون مثل خودشون رفتار کنیم. مثلا با دوست پسرمون ازدواج نمی‌کنیم چون اگه پسر سالمی بود که با ما نبود. فقط با کسی ازدواج می‌کنیم که دست نخورده و باکره باشه. توی مراسم خواستگاری هم باید تستشو بیاره. شوهرمون هم مادرمون برامون انتخاب میکنه چون ما رو حرف مادرمون حرف نمیزنیم. پسری که از املاکی بیشتر خونه دیده مرد زندگی نمیشه. پدر خوبی هم برای بچه ما نمیشه. پسری که از اول ازدواج حق طلاق و فقط برای خودش میخواد، یعنی که از الان برنامه داره و نمیشه روش حساب کرد و فقط در صورتی که عروسی آنچنانی بگیرن لیاقتشو داره که براش جهیزیه ببریم. برقکاری و لوله کشی و نجاری و نقاشی ساختمون هم باید بلد باشه چون بالاخره خونه به مرد نیاز داره که اینا رو بلد باشه. اینا رو بلد نباشه چیکار میخواد بکنه؟ مرد خوب مردیه که قبل بیرون رفتن از زنش اجازه بگیره. لباسی که میخواد بپوشه رو قبل پوشیدن با زنش چک کنه. حقم نداره عکس خودش رو تو فضای مجازی منتشر کنه چون ما آبرو حیثیت داریم. اگرم ناراحته میتونه بره خونه باباش.